برادر قربان علی سلام علیکم، بفرمایید دوست گرامی. میکروفون تو خاموش است. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سوزی بردار خوبی انشاءالله. تشکر، زنده باشید. بفرمایید برادر گرامی. بله که من گیرون کردم در این تیم گازی سردی. بله همین خیلی نسام داره، همین خیلی ده بردار و بایدلو یکون کار نمیکنیم و بخشیش ما بیرون برو مردم شماشی چون کمتر نه اوز نه، خوب ما دیست است. صدات خوب است. بله 100%. یکون کار نکردیم باور بکردن نمی گفتی همین چی خیلی که گفتی در کجا 5 آدم جمع شده یک چی اعتراض کرده در کدوم تیمای نباشه، چی در تیمای من نمیدونم، چی در تیمای دولتیش باشه، چی در تیمای حکومتیش باشه، چی در تیمای اسلامیش باشه، هیچ که اعتراض کردگی نیست. چه خیلی کس ما را بشنوه. راستش برادر را گوش دادم میگه که در ترکستان خزر ملو را کشتن خزر زنکور و مسا یا که مسا همه مقصد که ضد تای ظلم است. همون ملوی که میبرن ترمش میکنن تو اخیرون روز رحمان فامیل است، تو اخیرون تو روز بردن شه. ما چه برای الله عزت یک از برای پشتیبانی گپ زنه. خیر الله عزت بکه که برای پشتیبانی گپ زنه. همون زن یا که مثلا همون اویله یا که نمیدونم همون کسی که نباشه تو همون روزی که میبرن محکمش میکنن تو همون روزا همه کارا میکنه که همه مخصصاتش میگذره که همین هیچ نگم گفته زندگی کردم دمیجا. یعنی بر مقابل ظلم نمیبره که الله عزت یا که یک از اپشتیو بعدی و اپشتیو گپ زنه. همچنان همه ما و شما هم کدوم نباشه در یک جای نباشه نمیکنیم. ما خودمون عزت خودمون رو تایپو کردگیم با خدا قسم خودمون عزت خودمون رو تایپو کردگیم. کاری نمیکنیم که الله ما رو عزت بده. تعصب کوی نمیکنیم، یعنی مثلا رفتاری نمیکنیم که الله ما رو عزت که یک از دنبال ما بگرده، یک از پشت ما گپ زنه یا که در جهانمون نشون کنیم که ما در حقیقت های ظلم هستیم. نکردیم کوی نمی طول 10-20 سال شد یگان اعتراض ای داخل این سه که در بیرون مملکت گپ میزنی 1000 سال گپ زنی یگان کس گوش شده میکنه، یگان کس گوش شده میکنه. اگر همینجرم یک بار 500 نفر یک جو جمع شه، حدیمگور رسانه ها میآیند، اخبارات نشر میشه. 1000 نفر یک جو جمع شه، ما یگان 50 نفر جو جمع شدگی نیستیم. بله نمیکنیم. میآیند همین دنبال زندگی خودشون میگن که قانون بین المللی عمل نمیکند، این عمل نمیکند. وقتی که مردم غزه اراده داشتن، ایستادگی کردن، تو آخر مبارزه بردن، چی بسیلا چی به اطلاعاتی، همین مردم اروپا کشتی‌ها را گرفتن رفتن. مجبور ساختن دولت‌ها اینا رو که به رسمیت بشناسن شو. مجبور ساختن از دانشگاه سر کرده تا دانشکده، از همین بونج قد روش سر کرده. او روز نگاه که عقل نگاه که در بگوی فلسطینی هم میگن، یعنی تظاهرات غزه را من چی میکنن؟ میبرن زندان میکنن. بورمده میگه که من نسل کشی اسرائیل را دستگیری میکنم که نبرن زندان میکنن. هدف از این میدونی چی است؟ من یعنی که نسل کشی، یعنی یک پوزیتیو چیز از نوشتگی است، هدفش پس زدن اسرائیل است، هیچیش نمیگن. یعنی چونین اعتراض ها، چونین مسائل ها، اینا رو کی مجبور کرد؟ جهان غرب امروز اومده است ایستادگی داره. جوانای همینجا از مثلا چند نفر از همین مسلمان‌ها در همین کشتی رفتن، از چند دولت اسلامی چونین تظاهرات ها شد، مردم با پا خسر رفتن. همین فعالای مدنی با همین جهان کفر خسر رفت. یعنی اینا نظر به ما فعالترن. چرا در بیداری سیاسی مردم مسلمان اینقدر ضعیف است؟ بعد با میگیم که ملا را از محکم میکنن، او فلانش محکم میکنن. 100% محکم میکنن. ما امروز بیداری سیاسی نداریم. بیداری سیاسی مردم مسلمان بیداری سیاسی دینی ندارد. امروز مثلا اول اومدن حجاب در جای جمعیتی منع کردن، یا که در دانشگاه، بعد گشتن در دانشکده، بعد اومدن در مکتب، بعد اومدن در جای جمعیتی، خود اومدن کاملا معنیش کردن. اوخه همین اول سرت میکنن. اوخه امروز اول اگر مردم مسلمان میفهمید بیداری سیاسی میداشت که همین رفتن میگیره، همینجا آغاز میوه اجازت نمیداد. تو کی به لباس زنی من دست میرسی؟ یعنی مشکل اساسی ما نداشتن بیداری سیاسی است. پروا نداریم. دین ما نه،
ناموسمون ارزشمون از بین میبرن. خب فرق نمیکند گوی اومده رحمان رو در تاجیکستان پوتین دست همین خیلی میگیرد، نمیفهمم رنگ عروسک بری نیست میرن میان مردم رو بو برمده حرفای او را همین خیلی در تلویزیون چی مونده است با هر یک چوبروسی و همین قدر زبان بولیسیدنی جنوبی پوفک. بله برادر، نگاه کردن مردم ما فقط یه راه میکنن، فکر میکنن که با گریختن یا جو رفتن مقصد که ما خلاص میشیم. یعنی اما اللهی که این همش امتحان الله هست بالای ما و شما. یعنی همه چیزی که در هر ظلم هر چیزی که میگه امتحان الله هست. مردم ما در جایی که در امتحان الله سربلند شوند و کوشش کنن با سربلندانه امتحان چکنن، نه میگریزن، فرار میکنن، خیال میکنن که همون الله که در تاجیکستان، هم الله در روسیه هم هست، همون الله در اروپا هم هست، همون الله در امریکا هم هست، در همه جا هست. این روز حال مردم ببین. مثلا در تاجیکستان همه چیزا سخت شدن، مردم فرار کردن روسیه، فرار کردن روسیه، قدایج آزادتر ریش میمونم دخترم سطر میکنن. این روز همون الله همون امتحان با بالاشو در روسیه آورد. همون الله همون امتحان بالاشو با در روسیه آورد. برای سطر مشکلش کردن، برای ریش مشکلش کردن، برای نماز خواندن در هر کجا مشکلش آوردن بالاشون. همون الله های بابا که جورا فرار میکنی، بابا که جورا فرار میکنی. همون الله با گیجای نره همون امتحان بالات میاره. تو وقتی دعوا میکنی که من مسلمانم، الله همون امتحان در تمام جا، در اروپا در کجا، در همین امریکا در کجا، در اروپا در دبی، الله میاره همون امتحان بالات. بعد چیکار در میکنی بابا که جورا در میگریزی؟ فرانسه نیز همین کارا کردن، در فرانسه نیز در مکاتب هم کردن. هر کجا برای امتحان میاره باید وطن خودت رو آباد بسازی. تو ما باید در وطن خودمون ایستادگی میکنیم، نه که بگریزیم بیایم در روسیه. با این روز این قدر تحقیر قدر چی در اینجا ایستادگی میکردیم. امروز اول یکم قانون برآمدگی باید ایستادگی میکردیم و سر راهش میگرفتیم که این روز به قزیلت و به قچگی نمیرسیدیم. امتحان الله نگذاشتیم برادر. ما تاجیکای مسلمانایی که دعوا داریم که ما مسلمانیم تاجیکا، امتحان الله نگذاشتیم. به این خاطره در هر جایی بریم الله زیلت با ما امتحان نمیاره، ما امتحان با زیلتی چی میکنیم، نمیتونیم به سر بلدی امتحان بگذاریم. نه متاسفانه همین طور است. متاسفانه در وضعیت تا اون درجه را ویزه پیش است که حوزه توجیک و توجیک مسلمان در پسترین حالت قرار دارد. ببین خواهر من و تو نمیتواند دانشگاه برود، نمیتواند مکتب برود. به خاطر چی؟ به خاطر که سطرش از سرش کشیده گرفته شده است. وقتی که زن مسلمان بسواد شد، فرزند چگونه تربیت خواهد یافت؟ بله. خود مجبور خواهرت نمونی درس بخونه. وقتی درس نخوان چگونه فرزند رو تربیت کند؟ از این فرزند آینده چی امید خواهد بود؟ فرزندی که مادرش بسواد است، چی انتظار خواهیم داشت؟ او را فردا ما به این جامعه امروز بعد میگن که بچه‌ها رقص می‌کنن، بچه‌ها کون می‌جنبونن. امروز تاجیکستان همش کونتیگرایی نمی‌فهمن، فلانیگرایی شده است. خیلی شکی نیست که اگر مادرها را بیسواد کردید، پدرها را میبرن زندان، میبرن مهاجرت، پروندهشون میکنن، کودک در اونجا به تربیت میمونه دیگه. یا مادر نه سواد دارد نه اخلاق دارد، چی بیاموزه به اون فرزنده؟ فقط مگر رقص سرود، دیگه چیزی دیگه نمیتونه بیاموزه. همین است که امروز نسل ما ویران شده ایستاده است در تاجیکستان. بله، یک چیز دیگه که برادر میگن که خیلی آدم علم داشته باشه، یعنی علم داشته باشه مثلا یک کمتر نه. نگاه کنید هر چیزی که الله میگه که هر چیزی که برای حرام به دست آدم میاد، فرق نداره حتی علم اسلامی باشه، وقتی که راه حرام باشه و یگان منفعت نمیاره، یگان فایده نه در زندگی فایده میاره، نه در ایمانت فایده میاره، نه در چیزی. مثلا بعضیا میگن که نه همه حوزه مثلا دانشگاه تاجیکستان یا که مثلا مکتبای تاجیکستان نه برام بخونن سطح را بگیرن، خیلی زتا علم میگیرن، علم فرضه. نه باور بکن، نه این فایدهش نمیاره. این دختر اگر ترک سطر کنه و مکتب را های به خاطر که علم بگیرم و به خاطر که یک منفعت در زندگی، نه در زندگیش منفعت میاره، یا فحشه میشه ایتو، یا حرام خور میشه، یا پورگیر میشه، فرق نداره. بچه‌ش هم باشه هم خیلی که رسما در مکتب نماز خوندن معنی داره، رسما در دانشگاه نماز خوندن معنی، رسما در خدمت در دیگر جا کالج در همه جا نماز خوندن معنی. تو وقتی که علم میره اعضای حرام میگیری کو، همون نه در دنیا فایده میاره نه در آخرت فایده میده همون علم.
اما علمی که ما میگیم که علم فرض ما باید که به هر راه اینا باشه علم بگیریم، علم از راه حرام اومد برات فایده نداره. فردا یا دز میشه یا پراخر میشه یا فاحشه میشه که بر جامعه یگون فایدهش نمیرسه. چگونه که یک سبب یک بگم همین اینمی فکتی آشکارا که اینمی در 70 سالی که حکومت شورای بالای ما حکمرانی کرد و تعلیم اسلام من بود، اما مردم ما چیکار کردن؟ با جایی رفتن علم گرفتن. علما مثلا ملاهای ما با جایی رفتن و با خیلی اینمی عالم چه خیلی بود خود. همین حکومت شوروی رنگ اکلی سرتوپا همش حرامخور بود، سرتوپا همش ای مگزین میدیدن، ای سرالکش، ای بنزینش، ای نفتی بازش، همه اجرا میدیدن، همه نمیخوان حرامخوری نمیخوان چیگی بود. همونجا اونها ای روی حرامخوری فرزانشو بردن خونوندن ملا شدن. امروز اینا همه ملاها کم نیستن، 10-20 هزار شاید 100 هزار ملا باشه در تاجیکستان، اما یگان منفعت نآوردن برای این قدر تحقیر بالای علم میشود، بالای اسلام میشود، این قدر رحمون تحقیر میکنه، این قدر قانونا. یک عالم نمیتونه که ما علمش استفاده بره، یک عالم نمیتونه که استفاده که نمی نسبت بر ضد تحقیر رحمانوف. سببش در چه؟ سببش در اینه که همون علم از روی حرام گرفتن، از روی حرام گرفتن، حتی هم علم اسلامی رو فایدهش نکرد. امروز خارن همش، امروز ذلیلیم هممون، همش نه هممون ذلیلیم. یا حکومتدار یا اوچاسکوی میره بار که در کار شوه، یا که یا رئیس جماعت میره ما چیک میمونه، ملایم در پیش قدم میزنه. بس سببش در چی؟ سببش در این همیه که نتونستیم ما علم روی حلال نگرفتیم، روی حرام گرفتیم. متاسفانه اما عکس را دیدم به خدا قسم بسیار ناراحت شدم. اون عکسی که 4 تا احمق اومده است مولوها در پیش تعظیم کرده، 6 تا نصیحت داره، بسیار ناراحت کننده بود، بسیار ناراحت کننده بود. عالم آبروش شرفش در تاجیکستان پس شده است. بله سلامت باشی برادر. زنده باشه دوست گرامی. تشکر از اشتراک برنامه. سلامت باشی.